شاه عباس صفوی از بزرگترین، قدرتمندترین و موفقترین پادشاه‌های تاریخ ایرانه. موفقش هم به خاطر اینکه یه ویژنی داشت، یه سری برنامه‌هایی داشت، آمد شاه شد و وقتی که داشت میمرد بیشترین برنامه‌ها رو تونسته بود اجرا کنه. دستاوردهای خیلی زیادی داشت. توی این ویدیو من علی بندری میخوام که یه خلاصه‌ای بگم از شاه عباس صفوی کی بود و چیکار کرد و چیاش مهمه و این کارهای مهمو چطوری کرد. این ویدیو هم داره توی کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه. اگر ویدیوهای اینطوری رو، کنجکاوی‌های ما رو دوست دارید دنبال کنید، سابسکرایب کنید کانال رو که چیزی رو از دست ندید. ما یه ویدیو قبلا درست کردیم، اینجا هست، درباره ایران قرن 16. گفتیم که در این منطقه جغرافیایی از 1500 تا 1600 چه اتفاقایی داشته میافتاده. اولش رو هم گفتیم اینطوری شروع شد که شاه اسماعیل آمد و سلسله صفویان درست شد، امپراتوری صفویان درست شد و منتها گفتیم اون دهه‌های آخرش رو که مخصوصا شاه عباس توش آمد، توی اون ویدیو بهش خیلی نپرداختیم، گذاشتیم یه جای دیگه بگیم. اینجا اون جای دیگه است. توی دهه‌های آخر قرن 16 قدرت صفویان یه مقداری کم شد. در واقع اینطوری شد که ممکن بود دولتشون خیلی مستعجل باشه. خیلی یه دولتی آمد و حکومتی آمد و درست شد، همه این مناطق رو هم گرفت و شیعه 12 امامی هم کرد مذهب و هویت و یکپارچگی و اینا، ولی بعدم زود از بین رفت. میتونست اینطوری بشه ولی نشد. کی میتونست اینطوری بشه؟ طبیعتاً فاصله بین دوتا پادشاه. وقتی که مثلا شاه طهماسپ بعد از 50 خورده سال حکومت از دنیا رفت، یه خورده سر جانشینی مسئله بود. بعدم سر بعدیش و بعدیش یه خورده، بعد هم خود شاهزاده های مختلفی بودن، قزلباشا بودن، گفتیم قبلا بازوی نظامی صفویان بودن، خودشون از 7 تا ایل مختلف بودن، قاجار یکیش بود، افشار یکیش بود، شاملو یکیش بود، اینا قدرتمند بودن، بعد هر کدوم پشت یه شاهزاده میرفتن. سر این چیزها خب اختلاف بود، اختلافات داخلی بود و یادمون هست که صفویان 2 تا دشمن گردن کلفت هم دارن که از شرق و غرب احاطه‌شون کردن. ترکان صفوی رو هم ترکان عثمانی از غرب دارن اذیتشون میکنن، هم ترکان ازبک از شمال شرقی و هم حالا از یه زمانی گورکانیان، مغول‌های گورکانی، بازماندگان مغول در گورکانیان سمت هند، اینا هم هستن. یعنی بالاخره شرایط خارجیشون هم همچین در صلح و ثبات نیست. وقتی که صفویان ضعیف شدن، عثمانی آمد تو، از گرجستان و ارمنستان امروز گرفت، آذربایجان گرفت، لرستان گرفت، خوزستان گرفت، یعنی بجز اینکه شرق عراق رو گرفت، این غرب ایران رو هم، ایران امروز رو هم گرفت. حتی تبریز رو گرفتن. تبریز خیلی شهر مهمی بود. اون موقع البته پایتخت صفویان نبود، پایتخت اول صفویان بود، ولی زمان شاه طهماسپ اینا رفته بودن قزوین رو کرده بودن پایتخت. تبریز پایتخت نبود، منتها از نظر تجاری بسیار شهر مهمی بود. تبریز رو هم عثمانی‌ها گرفتن. ازبک هم از اون اومدن پایین، مرو رو گرفتن، بلخ رو گرفتن، مشهد رو گرفتن، هرات رو گرفته بودن یه دورانی و عملا شهرهای مهمی در غرب و در شرق ایران افتاده بود دست دشمن. از نظر سیاسی شهرهای مهمی ان اینا، از نظر مذهبی مشهد رفته، کربلا و نجف هم رفته. شهرهای مهمی ان برای یک حکومتی که بالاخره داره میگه من شیعه 12 امامی و با این چسب داره این مردم رو نگه میداره دور هم، کنار خودش، کنار هم. اینا خیلی شکست‌های مهمی بود. این از دست دادن‌های بسیار اثرگذاری بود. از دل این از دست دادن‌ها، از دل این دوران ضعف شدید، ولی یکی از قدرتمندترین پادشاهان تاریخ ایران سربلند کرد. شاه عباس صفوی. شاه عباس کسیه که در افغانستان امروز هم بزرگ شده بود، شاهزاده بود که اونجا بزرگ شده بود و با شانس خیلی کمی آمد و در شرایط خیلی دشواری آمد، ولی امپراتوری کرد صفویان رو که ما امروز میشناسیم. یعنی ما اگه امروز میگیم صفویان یه امپراتوری بود، سلسله‌ای بود، انقدر حکومت کرد و این دستاورد رو داشت، کما بیش همش مال زمان شاه عباسه. درسته که شاه اسماعیل 100 سال پیش اینو درست کرده بود، بنا گذاشته بود، ولی اون چیزی که ما امروز میشناسیم بیشتر از این که نتیجه کار شاه اسماعیل و شاه طهماسپ و اینها باشه، نتیجه کار شاه عباس صفوی. دستاوردهای سیاسی، دستاوردهای فرهنگیش، اینا از عمر خودش که هیچ، از عمر سلسله‌اش هم خیلی طولانی‌تر و با دوام‌تر بود.
شاه عباس چه جور آدمی بود؟ آدمی که اینقدر بالاخره موفقه، آدم پیچیده‌ای بود طبیعتاً. آدمی نیست که مثلا 4 تا صفت بگیم تموم شد دیگه شناختیمش. اهل رزم بود، اهل بزم بود، آدم خشنی بود، ابایی نداشت از اینکه مخالفش رو، کسی رو که توطئه کرده گردن بزنه. خودش جلوی چش سفیر خارجی اصلا مسئله نداشت. بعد آدمی هم بود که کلا خیلی بی‌اعتماد، پسراشو بکشه، کور کنه، این داره توطئه میکنه. خیلی وقتا هم توطئه ها بعدا معلوم شد که توهم بوده دیگه، نبوده واقعا. اینطور آدمی بود. 2 تا پورتره هم ازش هست، پورترهایی که در زمان خودش کشیده شده. یکیش ایستاده است، شمشیر به دسته، آدم به نظر میرسه قد بلندی نبوده خیلی، یه سیبیل خیلی مبسوطی داره که امضای شاه عباس به نظر میرسه، یه عمامه، یه کلاهی، تاجی داره. این صفوی‌ها همشون یه جور خاصی بود به نظر میرسه، شاهاشون یه جور خاصی کلاهشون رو میبستن. خلاصه این هم یه طور خاصیه که امضای خودشو داره. بعد اینا مال اوایل پادشاهیشه. یه پورتری دیگه هست مال اواخر عمرشه دیگه، به نظر میرسه که اونجایی که دیگه پارک کرده در حال یه شرابی و یک معشوقی در بغل و در حالت اینطوری هم ازش هست. اینا 2 تا پورتری که ازش داریم و ما زیاد دیدیم، ممکنه دیده باشیم. منتها بجز اینها چه جور آدمی بود؟ چه جور شاهی بود شاه عباس؟ از زبون اروپایی هایی که رفتن دیدنش، چون رفتن اروپایی ها به دربار پادشاهی ایران از این دوره خیلی زیاد شد، از زبون اونا ما میدونیم که آدم کنجکاوی بود. آدمی بود که همون موقع حواسش به اروپا و به جنگ‌های مذهبی اروپا و اونجا چی میگذره و این پادشاه و اون، حواسش به این چیزها بود. این رو هم میدونیم که در داخلم قزلباشا رو احساس کرد که اینا یک چیزی هستن، یه خورده ریسک دارن، میتونن باعث خطر و دردسر بشن. قدرت اینها رو کم کرد، یه گروه دیگری رو آورد و به اونا قدرت داد و اینطوری یه مقدار خودش رو تثبیت کرد. توپ رو میدونیم، توپ جنگی رو میدونیم رواج داد، بود قبلش هم در سپاه ایران، ولی سپاه ایران رو اینطوری خیلی مجهزتر کرد به توپ و بعد شروع کرد به جنگیدن. در داخل که خورده پاش رو سفت کرد، شروع کرد به جنگ‌های بیرونی و این تهدیداتی رو که آمده بودن توی کشور، شروع کرد اینا رو یکی یکی عقب زدن. منتها تو این عقب زدن و جنگ‌های خارجی هم اهل اولویت بندی بود، آدم عملگرایی هم بود. اول رفت با عثمانی‌ها یک صلحی کرد و تو این صلحش هم امتیاز هم زیاد داد. مثلا رفت گفتش که ما دیگه لعنت به خلفا رو حذف می‌کنیم، از مثلا از شعار سپاه حذف می‌کنیم یا از رسوممون حذف می‌کنیم. خیلی مسئله مهمی بود برای صفوی‌ها. از همون اول که آمده بودن لعنت کردن به خلفای بعد از پیغمبر آورده بودن جزء برنامه کاری و این حرفا، ولی این اومد صلح کرد، جزء صلح چینم گذاشت که اون کارا رو هم دیگه ما نمی‌کنیم. بعد می‌دونیم که در جنوب جنگید با پرتغالی‌ها رو بیرون کرد، عملاً از اون جزایری که گرفته بودن. رفت سراغ ازبک‌ها، اونها رو بیرون کرد، باز پس گرفت زمین‌های از دست رفته رو و بعد از چند سال آمد رفت سراغ غرب ایران. توی لشکرکشی، توی جنگ هم خودش فرمانده سپاه بود. اصلا میگفتش که پادشاه نمیتونه فرمانده سپاه نباشه. یک دفعه یک کسی آمده بود، سفیر اسپانیا بود یا یه نفری از اسپانیا آمده بود، شاه عباس بهش گفتش که من شنیدم فیلیپ پادشاه اسپانیا در جنگ ها نمی جنگه خودش، این چه وضعشه؟ معلومه میبازی، سرباز باید ببینه که پادشاه هم اومده وسط داره میجنگه. خودش هم اهل این کار بود. وقتی رفت سر وقت عثمانی چند سالم جنگید، هنوزم سپاه ایران نسبت به سپاه عثمانی امکاناتش و عددش و اینها پایینتره، منتها بسیار خوب جنگید. صفویان البته ارتش خوبی داشتن، همیشه خوب میجنگیدن، در چالدوران هم که شکست خورده بودن خوب جنگیده بودن، ولی بسیار موفق مبارزه کرد شاه عباس و تونست ظرف چند سال پس بگیره. هم شرق عراق رو پس گرفت، همین طرف تبریز رو پس گرفت، ارمنستان و گرجستان و این غرب ایران امروز و اینا رو همه رو تونست پس بگیره و برگردونه مرزا رو اونجایی که بالاخره فکر میکرد که باید باشه، که کمابیش همون مرزایی که ما میشناسیم از ایران اون دوره، ایران امروز هست، به اضافه شرق عراق و افغانستان یه مقداری و بعدم شمال. در شمال این منطقه قفقاز البته همیشه دست به دست میشد بین ایران و عثمانی. حالا بعدش هم میگیم که شاه عباس راه حل هوشمندانه‌ای که برای این پیدا کرد چی بود، ولی منطقه قفقاز، این ارمنستان و گرجستان و آذربایجان امروز، اینا هی دست به دست میشد. خلاصش ولی این که ظرف چند سال همه اون چیزی رو که در نیم قرن باخته بودن به همسایگان پس گرفت. هم مشهد رو پس گرفت، هم کربلا و نجف رو پس گرفت، هم هرات رو پس گرفت، هم تبریز رو پس گرفت، برگردون همه چی رو سر جاش. امروز ولی وقتی میگیم شاه عباس صفوی یا میراث صفویان، چیزی که
تو ذهن ما میاد اینا نیست. همه این فتوحاتو کردن ولی اینا نیست. چون اولا که بعضی از اون شهرها رو گرفت، بعد از یه مدتی اونا رفتن و الان خیلیاشون نیستن تو اون کشوری که ما میشناسیم به عنوان ایران. ولی اون چیزی که تو ذهن ما میاد اصفهانه. میدون نقش جهانه، ساختمون‌هایی که اونجا ساخته شده و میراث صفویان برای ما تو ذهن ما، خیلی از ماها، اون معماریه. کار ماندگاری که دارن اون شهرسازیه، اون اصفهانه. واقعیتش هم اینه که خب میبینیم دیگه چقدرم دوامش از دوام حتی کشورگشایی بیشتر بوده. برای همین یه خورده میخوایم درباره این صحبت کنیم. اصفهان سومین پایتخت صفویان بود بعد از تبریز و قزوین. خیلی هم انتخاب جالبی بود. اصفهان وسط ایران اون روز بود، وسط ایران امروز هم هست البته، ولی اگه مثلا می‌خواستی پایتخت انتخاب کنی شاید تبریز شهر مناسبتری بود همون موقع، از نظر تجاری و از نظر شهرت، و هرات شاید شهر مناسبتری بود. جفتشون هم قبلا سابقه این که پایتخت بوده باشن و داشتن. اصفهان ولی زمان سلجوقیان شهر مهمی بود دیگه، خیلی وقت بود شهر اونطوری مهمی شاید نبود. اما خب موقعیتش وسط ایران، بعدش هم این که به نظر میرسه که شاه عباس برنامه داشت براش. یعنی میگم آدمی بود که ویژن داشت. واقعا به نظر میرسه که میخواست اینجا رو اون طوری که دوست داره بسازه. یه نشونش همین که مثلا همین که انقدر باغ و اینها ساختن توی اصفهان، باغ یک عنصر مهمشه. میگن که یادم نیست اینو فکر کنم توی کتاب عباس امانت میخوندم، شاید هم یه جای دیگه، میگفتش که بزرگ شدنش در افغانستان امروز اونجا توی منطقه‌ای بود که باغ و اینها بود. این دوست داشت اون تصویر بهشتی رو اینجا هم دوباره پیاده کنه. در حقیقت ولی هم شاه عباس اصفهان رو ساخت، هم اصفهان شاه عباس رو ساخت و صفویان رو ساخت تا حد خیلی زیادی. زمانی هم که داره میره این کارو بکنه خیلی زمان مهمیه. شاه اسماعیل گفتیم 1500 شاه شد. الان 100 سال از شاه شدن شاه اسماعیل و بنیانگذاری صفویان، امپراتوری صفویان، پادشاهی صفویان میگذره. سال 1600 هستیم، اول قرن 17، پس اول قرن میلادیه. نکته دیگه اینه که 1000 سال از هجرت پیغمبر اسلام میگذره، یعنی 1000مین سال هجری، آغاز هزاره دوم تقویم مسلمونیه. از این نظرم زمان مهمیه. در یه همچین زمانیه 100 سال بعد از شاه اسماعیل و در آغاز هزاره دوم بعد از اسلام، شاه عباس میره اصفهان که اصفهان رو بسازه. واقعا هم اغراق نیست که میگیم خودش میخواست بسازه. خودش انگار واقعا دست داشته توی تحریزی این که این میدان اینجا و مسجد اینجا و اون مسجد اینجا و عالی قاپو اینجا و بازار اینجا و اینا، یه مقدار زیادیش از دید خودش و از ویژن خودش می آمده. حالا باز اینا ولی یه چیزایی که تو کتابای تاریخ هست، چون دم دست دیگه. شاه عباس آمد اصفهان رو ساخت و عالی قاپو رو ببین، نقش جهان رو ببین، اینا همه 1000 جا خوندیم اینا رو. برای من وقتی این چیزا رو میبینم و میخونم، سوالی که پیش میاد اینه که خب بقیه هم بعدشون نمیومد بسازن، پول نداشتن. این پول از کجا آورد؟ ایران هیچ وقت طلا و نقره نداشته، به نفتم که نرسیده که مثلا بگی برسید بگه پولایی که بقیه نداشتن حالا پولدار شد میتونه یه کارایی بکنه. چطور شد که تونست هزینه این پروژه بزرگ شهرسازی اینطوری امپراتوری سازی، در واقع چون امپراتوریش ساخت، آدم امپراتوری سازی بود، هزینه این از کجا اومد؟ چی شد که پول رسید به دست صفویان در زمان شاه عباس؟ اینجا چیزی که ما میدونیم چیه؟ میدونیم که خب طلا و نقره که نداشتن، باید از بیرون می آوردن، در واقع باید یه چیزی به بیرون از مرزها میدادن و در ازای اون طلا و نقره میگرفتن که هزینه این پروژه های بزرگشون بکنه. پول دارای اون موقع دنیا کیا بودن؟ اسپانیایی‌ها بودن، پرتغالیا بودن که داشتن میرفتن سر تا سر دنیا. و صفویان چی داشتن که به اینا بدن؟ یه سری اجناس گرانبها یا اقلام گرانبها، ابریشم، فرش، ظروف چینی، سرامیک سازی، اینایی که هنرشو از چینی‌ها گرفته بودن. اینا برای مشتری سطح بالا، جنس کیفیت بالای، مثلا اروپایی، برای خانواده‌های اسپانیایی و پرتغالی و بعدن یه مقدار فرانسوی‌ها و انگلیسی‌ها، ولی بیشتر اون اولی‌ها چون اونا پولشون بیشتر بود. یکی از راه‌های درآمد این بود، صادرات ابریشم بود، هم ابریشمی که در خود نواحی ایران ساخته میشد و هم یه مقداری از عوارض و گمرکات، چون بالاخره در راه تجارت بودن. تجارت از شرق به غرب جریان داره، از شرق دنیا به غرب دنیا جریان داره و موقعیت ایران صفوی هم این وسط هست، جای مناسبیه برای اینکه شروع کنه به از مزایای تجارت بهره بردن. اما
این دوره‌ای هم هست که تجارت دریایی داره شروع میشه و کم کم رونق میگیره. برای همین مجبور نیستن که برای تجارت همه از وسط خاک ایران بگذرن. این یه نکته دیگه این که ایران با اینکه دسترسی داره به خلیج فارس، دسترسی به دریا داره در شمال و در جنوب، صنعت دریایی نداشته، ضعیف از این نظر. حتی وقتی میگیم شاه عباس پرتغالیا رو بیرون کرد، به کمک کشتی‌های انگلیسی بیرونشون کرد، خودش نداشت. سربازای شاه عباس رفتن رو کشتی‌های انگلیسی ها پرتغالیا رو بیرون کردن. در ازاش یه سری امتیازاتی داد به انگلیسی‌ها و البته اون امتیازات هم شروع کرد بازی کردن، یکی به این بده یکی به اون بده، کاری که حکمرانان ایران تقریبا همیشه داشتن میکردن. منتها چند تا ایده خلاقانه هم این وسط شاه عباس داشت، یعنی چند تا کار کرد، چند تا مسئله رو خیلی خلاقانه حل کرد. هم مشکل حل شد با چند تا راه حل، هم فرصت ایجاد شد. مثلا چی؟ مثلا قفقاز گفتیم که دست به دست میشد دیگه، دست ایرانیا بود، دست عثمانیا بود، دست صفویان بود، دست عثمانیان. قفقاز یک مرکز مهم تولید ابریشم بود. هم در گرجستان پرورش میدادن، کرم ابریشم و پیله و اینها، هم در خود ارمنستان امروز. اونجا هم خیلی رونق داشت، هم تاجرای زیادی بودن از ارمنی‌ها، هم شهرت خوبی داشتن تو اروپا، نتورک، شبکه داشتن، همین که خودشون هم دستشون انگار در تولید بود. شاه عباس چیکار کرد؟ گفتش که حالا ما اینا رو گرفتیم ولی پس داره دوره ممکن عثمانی‌ها بیان بگیرن دیگه. آمد اینا رو منتقل کرد به اصفهان. ارمنی‌ها رو از جلفا منتقل کرد به اصفهان. این منتقل کردن هم کار مهربون و نرمی نبود، به زور بود. کوچ اجباری بود، کار بسیار خشنی بود. بسیاری از دست رفتن. ظلم بود بهشون. اما برای برنامه‌ای که خودش داشت کار خیلی مفیدی بود. چون که اینها آمدن اینجا و بعد از اینکه اینجا رسیدن و مستقر شدن با عزت و احترام باهاشون برخورد شد. ارمنی‌ها ساکن شدن در کنار زاینده رود و این جلفای امروزی که ما داریم در واقع یادآور همون قصه است دیگه. بازماندگان و نسل‌های بعدی همون کسایی هستن که از اونجا آمدن و اینا شدن یه پایه مهمی اتفاقا در اقتصاد صفوی. به همون خاطر که اینا مسیحی بودن، با اروپا رفت آمد و رابطه‌شون خوب بود و همین الان یه شبکه قوی داشتن که داشتن جنس میفروختن، جنس میگرفتن. بعد اینا رو آورد، آدمای خیلی باهوشی هم بودن اینا رو آورد کم کم تو دستگاه صفوی، یعنی توی دربار و توی دیوان و اینها هم اضافه شدن. شروع کرد از هوش و از توانایی‌های این گروه از مردم توی قلمروش که از مرکز دور بودن حالا استفاده کردن و اینا هم شروع کردن بسیار بهره رسوندن. تو همین دوره خیلی توی اصفهان کلیسا ساخته شد، کلیساهایی که معماریای خیلی جذابی داره، واقعا بعضیاش معروفاشو دیدیم، غیر معروفاش هم دربارش چیزای جالبی میگن. بعد این پذیرای همه بودن، اینکلوسیویتی، این خورده آزادی به این اقلیت‌های دینی دادن، این فقط مختص ارمنی‌ها هم نبود. ارمنی‌ها و مسیحی‌ها بودن، به زرتشتی‌ها هم میگن که آزادی میدادن، اونا هم میتونستن راحت کار کنن، رشد کنن. یهودی‌ها هم همینطور. دلیلش هم شاید فقط واقعا چیز باشه، دلایل عملی باشه، به خاطر اینکه اینا شبکه خوبی داشتن در اروپا، می‌خواستن تجارت کنن، گفته خب اینا تاجرای خوبی ان، رابطه‌های خوبی دارن، بذار اینا رو توی جامعه بهشون موقعیت خوب بدیم. شاید فقط این باشه. نتیجهش ولی این بود که اونا هم دوران خوشی داشتن، هم بسیار نقش داشتن در ساختن اصفهان و در ساختن امپراتوری صفوی، در ساختن اقتصاد امپراتوری صفوی. این حالا قصه ارمنیا بود. با گرجیا چیکار کرد؟ اون موقع پرورش کرم ابریشم در ایران در گیلان انجام میشد. مرکزش گیلان بود. منتها نرخ مرگ و میر در گیلان خیلی بالا بود به خاطر مالاریا. چون نرخ مرگ و میر بالا بود، خب پروداکتیویتی می اومد پایین، چون نیروی کار همش میمرد، از دست میرفت، از بین میرفت. برداشت از گرجستان، همینطوری که به زور ارمنی‌ها رو آورد اینجا، کلی گرجی هم از گرجستان آورد، به زور آورد مستقر کرد توی گیلان. اینجا هم تولید رو بتونه ببره بالا. حالا همه اینا کارهای خشن، ما با اینا که امروز که نگاه میکنیم میگیم این مهاجرت اجباری، این ظلم، همه اینا درسته. میگم خیلی هم تو این مسیر اصلا زندگیشون رو از دست دادن، کشته شدن. ما اونا رو داریم نمیگیم چه کار خوبی کرد، ما داریم میگیم که این آدم، این حکومت برای حل اون مشکلش چه راه حلای خلاقانه استفاده کرد، مسئله خودش رو چطوری حل کرد و در کنار حلش فرصت ایجاد کرد برای رشد و رونق بیشتر. یه کار خیلی مهم دیگه ای که شروع کردن به انجام دادن تو این دوره رابطه با غرب بود. غرب
ما امروز یه تصوری داریم که مثلا از نظر تکنولوژی و از نظر علم و اینها شرق عقب افتاد، غرب مثلا پیشرفت کرد. اون موقع هنوز این اتفاقا نیفتاده. حواسمون باشه غرب داره شروع میکنه به اوج گرفتن ولی هنوز نگرفته. شاه عباس ولی از اوناییه که از اون حاکماییه که خیلی زود میفهمه داره یه همچین اتفاقی میفته. خیلی زود میفهمه و به نظر میرسه براش یه برنامه‌هایی داشته. مثلا عثمانی رو میدیده به عنوان مانعی برای ارتباط ایران با اروپا و عثمانی هم واقعا مانع جدی بوده. شاه عباس میخواسته با اسپانیا متحد بشه. میگفت اصلا ما دشمن مشترک داریم. عثمانی دشمن مشترک ماست. در واقع دشمن مشترک ما و اروپاست. با قدرت‌های اروپایی میخواسته متحد بشه. برای متحد شدن باید چیکار کنه؟ باید به هم پیغام پسخان بفرستن دیگه. راه نیست. عثمانی بسته راهو. اصلا نمیذاره پیغام نمیذاره بره بیاد. بیرون کردن پرتغالی‌ها هم یه اهمیتش همینه، چون اینا هم از پایین نشسته بودن، اینا هم نمیذاشتن پیغام بره بیاد. از بالا هم یه امپراتوری مسکو بود، اونم نمیذاشت بره بیاد. بعد حالا به اینا اینطوری هم میشه نگاه کرد که ببین این چالشه انقدر اساسیه که یک کسی حائل بین تو و اروپا که همچنان هم هست تا حدی ها، یعنی حاکمان این سرزمین تقریبا همیشه داشتن با این چالش دست و پنجه نرم میکردن. این نکته حالا حاشیه‌ای، ولی این مکالمه، این یه نامه دادن که دردسر بود، این یکی از نکات عجیب بود برای من. حتی یه دفعه میگن یکی رو بالاخره تونست بفرسته با یه پیغام محرمانه ای که این بره از مسیر عثمانی این پیغام مثلا ببره برای اروپا. یارو رفت تو عثمانی، اولا که پیغامو گذاشت کف دست ترکان عثمانی، بعدم یه سری چیزایی برده بود با خودش از ایران، ابریشم و این چیزا که مثلا تنخواه سفرش باشه، اینا رو فروخت، پولشو بالا کشید. بعدش هم مثلا رفت اسپانیا، میگن زنای بی‌حجاب و اینا رو دید، گفت من اصلا میخوام مسیحی شد و همونجا موند و کتاب نوشت. یعنی گرفتاری واقعا یکی دوتا نبود. برای یه پیغام دادن که چند سال ممکن بود باید صبر کنه که این بره جوابش برگرده، این همه گرفتاری هم داشت. و البته رابطه فقط با اروپا نبود، نگاه به شرق هم داشت، هم با گورکانیان هم با شیبانیان ازبک روابط خوب کرد و مخصوصا روابط فرهنگی و رفت و آمد و اینا خیلی شرایط خوبی پیدا کرد تو اون دوره. ولی بیشتر رفت و آمدها با اروپایی ها بود، با اسپانیایی‌ها، با لهستانیا، ونیزیا، از پراگ، از روم، ولی از همه مهمتر و از همه بعداً موفق‌تر با انگلیسی‌ها و با هلندی‌ها. اینطوری خلاصه که حکومت شاه عباس قوی میشه و یک اقتداری درست میکنه. اینطوریه که توی دهه‌های آخر عمر شاه عباس دولت علیه صفوی میبینیم کم کم توی مکاتبات و توی بعضی از اسناد. یعنی هم حالا مفهوم دولت که حالا به معنی امروز نیست، ولی قدرتش داره به رسمیت شناخته میشه انگار، دولت علیه صفوی. قصه شاه عباس البته خب خیلی مفصل تر میشه گفت، قصه جنگا رو میشه گفت، قصه اصفهان رو واقعا میشه گفت، همون میدون نقش جهان و مسجد شیخ لطف‌الله و مسجد شاه و اینا رو خیلی میشه با جزئیات تعریف کرد. معماری صفوی رو تعریف کرد، تجارت رو، اینکه چی شد که تجارت انقدر رونق گرفت، اینو میشه تعریف کرد، سیاست خارجی رو. ولی ما می‌خواستیم خیلی مختصر هم اون قصه سالهای 1500 تا 1600 رو که یه بار باز کردیم ببندیم و همین که از این دوران اوج اقتدار صفویان و حکومت شاه عباس یک مختصری تعریف کرده باشیم که این شاه بسیار موفق و بزرگ تاریخ ایران رو هم شناخته باشیم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس، ویدیوهای شبیه این یا ویدیوهایی از کنجکاوی‌های دیگه من رو میتونید توی کانال یوتیوب بی پلاس ببینید. سابسکرایب فراموش نشه لطفا.